با سر گفتم نه. علی با کلی سختی ماشین رو روشن کرد و راه افتادیم. ربابه به بستنی فروشی اشاره کرد و گفت علی آقا وایسا برم 3 تا بستنی بگیرم. جیگر خانم خنک بشه. خبر نداشت که جیگر ما داشت میسوخت. ربابه به طرف بستنی فروشی رفت. علی از تو آینه نگاهم کرد و منم به چشمای مشکیش خیره شدم. علی لبخندی زد و گفت خانم. صدام که زد وجودم رو به آتیش کشید و گفتم همیرا صدام بزن. خندید و گفت من دارم خواب میبینم. آره. سری تکون دادم و گفتم خواب چیه؟ این بیداریه. خیلی وقت بیدارم و هر لحظه‌اش شده کابوس. چند بار سرشو به پشتی صندلیش کوبید و گفت بگو همش اشتباهه. بگو اون خانم ایاز خان همیرای من نیست. جوابی نداشتم بهش بدم. فقط نگاش میکردم. اشکاش رو گونه هاش ریخت و گفت همیرا این تویی؟ همیرای من؟ دوستای مهربونم، با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون میتونید اولین نفری باشید که از داستانهای جدید کانال خودتون با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. من برای تو اون همه لباس خریدم. تو عروس ایاز خانی. پس کی اونجا منتظر منه؟ آهی کشیدم و قبل از اینکه چیزی بگم ربابه سوار شد. اون بستنی بعد مزه ترین بستنی عمرم شد. یه قاشق تو دهنم گذاشتم و بقیهش توی ظرف آب شد. علی حتی به بستنی دست نزد و فقط از ربابه تشکر کرد. بالاخره به بازار رسیدیم. علیم با من و ربابه اومد چون اون بهتر بلد بود کجا بریم و از چه مغازه هایی خرید کنیم. لباسا رو به همون نشون میداد و من انتخاب میکردم. بینمون 1000 تا حرف بود که نمیشد به زبون آورد. 1000 تا درد. یه روسری شبیه همونی که به هم داده بود رو تو دست گرفت که ربابه گفت برای عروس خوشگله میخری؟ علی روسری رو سر جاش گذاشت و گفت خیلی روسری قشنگیه. حتما روسر اون قشنگترم میشه. بسته های خریدمون توی ماشین گذاشته شد. اولین بار بود خرید میکردم. مزهش برام به تلخی زهر بود. فقط نمیخواستم یه وقتی ایاز خان شک کنه. وگرنه هیچ وقت خرید نمیکردم. بی حوصله برگشتم تو ماشین و به طرف خونه راه افتادیم. ماشین که وارد خونه شد ربابه پیاده شد و گفت بشین خانم جان تا برات کفش تمیز بیارم. پام تو گل فرو رفته بود و گلی بود. خواستم پیاده بشم که علی گفت همیرا بذار با هم حرف بزنیم. امشب ساعت 2 بیا تو پستوی پشت اتاق. دلم لرزید. از قرار یواشکی گذاشتم باهاش. صدای ایاز بود که گفت برگشتین؟ چقدر زود برگشتین؟ خانوما خیلی تو خرید لفتش میدن. این دختر با همه فرق داره. علی پیاده شد و گفت آقا من تو اتاق هستم با اجازتون. خواست بره که ایاز مش دستشو گرفت. لرزه به تنم افتاد. اگه ایاز میفهمید اول از همه علی رو میکشت. با لکنت گفتم ایاز خان چی شده؟ ایاز به علی نگاه کرد و گفت چیزی نشده. فقط خواستم از علی آقا تشکر کنم. تو روزای سخت کمک دستم بود. امروزم ثابت کرد میشه رو رفاقت باهاش حساب کرد. دستام میلرزیدن. ایاز جلوتر راه افتاد و گفت با ما شام بخور علی. دلم با حرفاش فرو ریخت. نمیخواستم علی باشه. نمیتونستم سهش کشیدنش رو ببینم. چند بار چرخیدم و دور شدنش رو نگاه کردم. شکسته به نظر میرسید. چرا فکر کردم علی پیر شده؟ تو عالم خودم بودم که ایاز گفت خرید کردی؟ یهو به خودم اومدم و گفتم آره ممنون از لطفتون. دقیق نگام کرد و گفت چشمات چرا قرمزن؟ گریه کردی؟ نمیتونستم دروغ بگم چون ممکن بود ربابه حقیقت رو بگه و واسه همین گفتم نمیدونم چرا یهو دلم گرفت. یهو رفتم بیرون رو قلبم سنگینی حس کردم. از پشت پنجره به علی خیره شدم. اون سمت خونه نشسته بود و تو فکر بود. گرمای دستای ایاز رو حس کردم.
دستشو کنار کمرم گذاشت و کنارم ایستاد. گرمای دستاش وجودمو به آتیش کشید. کاش پرده بود. اگه علی میدید حتما قلبش می ایستاد. ایاز به بیرون خیره شد و گفت امروز کلاً دلت گرفته. اون بغل گرفتنه توی اتاق قبل از رفتن تو میگم. نمیدونم چرا منم آروم کرد. لبخندی بهش زدم و گفتم کی برمیگردیم امارت؟ گفت دوست نداری اینجا رو؟ گفتم چرا؟ ولی خانم بزرگ رو بیشتر دوست دارم. صداش آرومتر کرد و گفت منو چی؟ منو دوست داری؟ چطور میتونستم جوابشو بدم؟ من حتی تکلیفم با خودمم مشخص نبود. ایاز دستشو آروم آروم بالاتر آورد و گفت چه پیچی داره کمرت؟ موهات انگار موج دریان تو هم میرن و غوغا میکنن. تنم یخ کرده بود. لباشو نزدیک گوشم آورد و نفسای گرمش به صورتم خورد و گفت تو یه دفعه از کجا پیدات شد؟ نگفتی؟ منو چی؟ منو دوست داری؟ با استرس به طرفش چرخیدم. تو صورتش نگاه کردم و گفتم همه مردم اربابشونو دوست دارن. اون شبایی که ارباب به خونه ها پلو میفرستاد همه بچه ها تا صبح خواب اربابو میدیدن. عروسی شما که بود ما اون موقع توی مسیر کاروان عروس ایستاده بودیم. با همه دوستام و همسنام چقدر خوشحال بودیم. وقتی کاروان عروس اومد و پول میریختن رو زمین یادم خیلی پول برداشتم. باهاش تونستیم یه گاو بخریم. تک تک دوستام آرزو میکردن که یه روزی بیان داخل عمارت. من خودمم آرزو کردم و مرغ آمین همونجا آمین گفته بود. ایاز خندید و گفت مطمئنی تو آدمی زادی؟ آخه خیلی شیرینی. این خاطراتت منو سر ذوق میاره. ابروهامو بالا دادم و گفتم شما چی ایاز؟ منو دوست داری؟ نمیدونم چرا دوباره بدون خان صداش کردم. منو جلو کشید و بهش چسبیدم. چنان با همون یه دست کمرمو گرفت و منو بالا کشید که روی نوک انگشتام بودم و گفت تو جواب سربالا بود. قشنگ بلدی از زیر سوالا درست و حسابی فرار کنی. این همه زبلی جا مگه ممکنه؟ لباشو جلو می آورد و من داشتم سکته می کردم. اگه می خواست منو ببوسه چطور باید رفتار می کردم؟ آب دهنمو به زور قورت دادم. با خنده گفت هنوز در اتاق تو برام باز نکردی. هر وقت باز کردی منم جواب تو میدم. ازم فاصله گرفت و گفت یکم استراحت کن. ربابه رو صدا زد و من دست پاچه رفتم تو اتاق بغلی. ربابه سفره رنگینی پهن کرد و من نشستم. ایاز لیوان آبش رو پر کرد و گفت علی هم میاد سر همین سفره. براش بشقاب بیار. ربابه سریع برای علی هم بشقاب آورد. با صدای یالا گفتنش قاشق رو محکم تو دستم گرفتم و فشردم. علی رو بروم نشست و ایاز گفت راحت باش. امشب میخوام زحماتت رو جبران کنم. دیست پلو اومد و عطر خوب و معطر سبزی توش به مشام میرسید. خیلی گرسنه بودم. ولی نمیتونستم غذا بخورم. همون 2 لقمه رو هم با استرس و از ترس اینکه ایاز خان حرفی بزنه خوردم. حواسم به علی بود. دستای اونم میلرزید و ایاز گفت فردا یه دست لباسم براش شهره بخر. میخوام براش سوغاتی ببرم. علی اونقدر آروم گفت چشم که ایاز گفت چرا اینقدر خجالت میکشی؟ امروز یه طوری شدی. آب دهنمو با ترس قورت دادم. یه وقت اگه علی حرفی میزد زندگی هر دومون به آتیش کشیده میشد. علی لبخندی زد و گفت ایاز خان من همیشه شرمنده لطف شما. گفت شرمندگی چرا علی؟ کی قراره بری خواستگاری؟ علی لبخند روی لبش ماسید و گفت نمیدونم. ایاز با تعجب بهش نگاه کرد و گفت چرا نمیدونی؟ اگه پول لازمه من میدم. حتی اگه بخوای باهاتم میام. کی میتونه به علی آقای ما نه بگه؟ گفت ممنون ایاز خان. سایتون کم نشه. ایاز که نمیخواست انگاری این بحثو تموم کنه ادامه داد و گفت نکنه عروس خانوم تاقچه بالا گذاشته. این حرفو که زد اومدم آب بریزم بخورم ولی به قدری دستم میلرزید که آب توی سفره ریخت.
علی جلوتر اومد پاش رو بگیره که قبلش ایاز گرفت و گفت خسته ای خانم ایاز خان؟ با سر گفتم آره. گفت برو بخواب، ما فعلا میخوایم با علی آقا قلیون بچاقیم. اگه یه کم دیگه اونجا میموندم حتما غش میکردم. با یه خدا رو شکر و یه تشکر ازشون با عجله رفتم بیرون. دستم رو قلبم گذاشتم و خودم رو تو اتاق رسوندم. علی و ایاز بعد شام توی ایوون قلیون کشیدن و هر از گاهی صدای خنده های ایاز می اومد. از پشت پرده زخیم نگاهشون می کردم و منتظر بودم ایاز بیاد داخل بخوابه تا برم دیدن علی. می دونستم کارم اشتباهه و ممکنه عواقب بدی داشته باشه، اما فقط می خواستم برم. دلتنگ صدای قشنگش بودم، دلتنگ اون قلب مهربونش. خیلی گذشت تا ایاز به اتاق رفت. ایوونو مرتب کردن. یوسف و نرگس و رباب هم رفتن خوابیدن. چند تا نفس عمیق کشیدم تا کمی آروم بشم و پا برهنه بیرون زدم. آخه نمیخواستم صدای دمپاییام کسی را از خواب بیدار کنه. از ترس داشتم سکته میکردم. تا پس توی پشتم با راه زیادی نبود. یه عالمه برنج و گندم اونجا چیده شده بود. توی همین مسیر کوتاه خار بود یا ریگ نمیدونم، ولی کف پامو چنان برید که ازش خون میچکید. از درد نمیتونستم ناله کنم. دردای من خیلی بزرگتر و دردناکتر از اون زخم بود. پشت کیسه های برنج رفتم. قلبم مثل یه گنجیشک میزد. صدای گرم علی دلمو یکم آروم کرد و گفت اومدی همیرا؟ به طرفش چرخیدم. با عجله جلو اومد و گفت همیرا، چی رو باور کنم؟ چه اتفاقی افتاده؟ یه چیزی بگو. روی کیسه گندم نشستم و گفتم علی، از کجا بگم؟ از چی بگم؟ رخت سفید کردن تنمو، عقدمو خوندن. هیچ کسی نپرسید میخوای زن ایاز بشی یا نه؟ تو خودت کی رو میخوای؟ علی، چشم انتظارت بودم. به من اجازه ندادن از عشقمون بگم. علی رو به روم زانو زد و گفت من برای عروسی خان از اینجا لباس عروس فرستادم. برای همیرای خودم بوده. من با دستای خودم تو رو عروس کردم؟ عروس یکی دیگه؟ همیرا، من دارم دق میکنم. من به خاطر تو اینقدر تلاش میکردم و خوشحال بودم. الان تو روبرومی، کنارمی، اما حتی نمیتونم نگات کنم. تو باید همیرای من میشدی. دیگه نه روز و باور دارم و نه شب. و اشکاش صورتشو خیس کرده بود. دستمو جلو بردم تا اشکاشو پاک کنم، ولی دستم بهش نرسیده روی هوا خوش شد. من عقد کرده یکی دیگه بودم و اون کار گناه بود. دستمو نرسیده به صورتش عقب کشیدم و با گریه گفتم این حق من نبود. من علی رو میخواستم. من برات میمردم. دستاشو روی خونهای ریخته روی خاکها کشید و گفت من بمیرم برای این خونات. همیرا، ایاز خان عاشق زنشه. اون فقط به خاطر بچه دوباره ازدواج کرده. گفتم میدونم علی، همه رو میدونم. این ازدواج من خیر نبوده، بدبختی بوده. من تو جهنمم علی. من تو رو میخواستم، تو رو دوست داشتم. تو جهنمیم که دارم میسوزم. علی محکم گفت نمیذارم همیرا، نمیذارم این طور بشه. بهش خیره شدم و گفتم چی کار میتونیم بکنیم؟ من زن عقدی خانم، من خانوم امارتم. گفت نمیدونم، یه فکری میکنیم دیگه. اصلا همیرا با هم فرار میکنیم. برو آماده شو، 2 ساعت دیگه من میرم سر کوچه، درو باز میذارم، بیا بیرون با هم میریم. گفتم نمیشه علی. گفت چرا نشه همیرا؟ تو مگه منو دوست نداری؟ گفتم بیشتر از خودم دوستت دارم، اما اونا زورشون زیاده. علی، خونوادم، اونا چی؟ ایاز زنده نمیذاردشون. علی بی توجه به حرفام گفت همیرا، یه دوست دارم اهل افغانستانه. میریم اون میبرتمون افغانستان. خیالت راحت. ایازم با اونا کاری نداره، چون نمیتونه جلوی مردم کاری کنه. فرار میکنیم، بعد با هم زندگی میکنیم. سالها بعد برمیگردیم و دیگه تو کشور خودمون زندگی میکنیم. نه تو میتونی بدون من، نه من میتونم بدون تو. این واقعیت بین ماست. عشق واقعیتیه که بین من و توه، نه بین تو و ایاز.
اشکامون میریخت و گفتم علی من میترسم. اگه بگیرنمون زنده نمیمونیم. علی گفت اگه قراره بمیریم بذار کنار هم بمیریم. بذار عاشق بمیریم. حداقلش برای هم جنگیدیم. اشکامو پاک کردم و گفتم علی چی کار کنم؟ گفت گوش بده. من میرم سراغ نظیر دوستم و باهاش حرف میزنم. 2 ساعت دیگه سر کوچه منتظرتم. اول خونه اون میمونیم و بعدش میریم قاچاقی سمت افغانستان. گفتم اما علی من میترسم. گفت من باهاتم. نترس. دستشو جلو آورد دستمو بگیره. که عقب کشیدم و گفتم نمیدونم میتونم یا نه. مصمم‌تر از قبل گفت میتونیم همیرا. من دوستت دارم. تو سهم منی. برو آماده شو. فردا آفتاب نزده باید بریم. دستام دوباره میلرزید. برگشتم تو اتاق. نمیتونستم زمین بشینم و مدام به این ور و اون ور میرفتم. اونقدر حالم بد بود و استرس داشتم که اصلا زخم پامم یادم رفته بود. حتی نمیدونستم چی کار باید کنم. یه بغچه برداشتم و چند تا لباسو مچاله کردم و توش بستم. اونقدر طلا به هم آویز بود که بشه باهاش کاری کرد. دلم مثل سیر و سرکه می جوشید و نفسام بالا نمی اومد. اگه گیر می افتادیم چی می شد؟ 2 ساعتی گذشته بود و دیگه باید می رفتم. آروم از پشت پنجره به اتاق عیاز نگاه کردم. خوابیده بود و روش چیزی ننداخته بود. خون کف پاهام خوش شده بود و درد می کرد. لنگون لنگون راه می رفتم. به عیاز نگاه کردم. خبر فرار عروسش که می رسید و همه می فهمیدن حتما می رفت سراغ آقام. نمیدونم چه کار می کرد ولی می دونستم آبروش می رفت. خانم بزرگ سکته می کرد و خدا می دونست چیا می شد. آروم به طرف در رفتم. اشکام چرا می ریخت؟ چرا 2 دل بودم؟ مگه همینو نمی خواستم؟ علی بود دیگه. عشقم. من که آرزوم بود با علی باشم. من که جز اون رویایی نداشتم. آب دهنمو به زور قورت دادم و دستم به طرف در می رفت که کسی دستش رو دهنم گذاشت. از ترس کم مونده بود سکته کنم. تموم تنم می لرزید. منو به زور تو اتاق نزدیک در کشوند و تو تاریکی حتی نمی دیدم کیه. با ترس دستشو که از رو دهنم برداشت گفت خانم منم. نترس. یوسف بود. از ترس بیحال روی زمین نشستم. یوسف تو تاریکی روبروم نشست و گفت اگه جای من کس دیگه ای میدید حتما امشب شب مرگت بود خانم. خانم یه چیزی بگم. من میدونم علی و شما. خجالت کشید ادامه بده و من شروع کردم به گریه کردن و گفتم بذار برم یوسف. من دوستش دارم. منو با میل خودم ندادم به عیاز. یوسف لبش رو گزید و گفت نگو خانم. شما دیگه خانم مایی. اگه بری باهاش تا آخر عمرتون باید فرار کنی. بچه دار بشی بهشون میگن حرومزاده. بهت انگ خیانت میزنن. خونواده تا عمر دارن نفرینت میکنن. و عیاز خان پیداتون میکنه و سرتون رو میاره اینجا. هرچی بوده برا قبل بوده. شما دیگه ناموس عیاز خانی. به خودت رحم کن. من برای اولین بار دیدم که عیاز خان یه نفر رو چطور با عشق نگاه میکنه. این نگاهو هیچ وقت به شهره خانم نداشت. علی همین الانشم نمیدونه چه کار میکنه. ولی مگه میشه فراری بود؟ میشه خودتو خانوادتو بدبخت کنی؟ یکم فکر کن خانم. اون در به رود باز خانم. میتونی بری. ولی به این فکر کن چطور تونستی نمک عیاز خانو بخوری و نمکدون بشکنی؟ اونو بی حرمت کنی. بی عزتش کنی. اون اگه پیداتونم نکنه خودشو میکشه. فکر کردی آقا چطور میتونه سر بلند کنه؟ علی یه عشقه ولی عیاز خان یه زندگیه. با علی بچه دار بشی همه بهشون انگ حرومزادگی میزنن. لقب بد میدن. اما بچه های عیاز خان خانزاده به دنیا میان. یه زن قدرتمند میشی. جلوتونو نمیگیرم. میخوای برو میخوای بمون. ولی بدون من دلم به حال شما میسوزه. من دلم برا جوونیت میسوزه. آواره میشی. بدنام میشی. در رو باز کرد و گفت عیاز خان خوابیده. برو. بهش خیره بودم. نمیدونستم چه کار کنم. اون اجازه داد برم و گفت هیچ وقت نمیگم به ارباب که فرار کردیم.
از در خارج شدم و شروع به دویدن کردم. تا جایی که نفس داشتم دویدم و دیگه نمیتونستم. وسطای کوچه رسیده بودم. چرخیدم، پشت سرم رو نگاه کردم. من داشتم میرفتم پیش علی. پس چرا ته دلم میلرزید؟ چرا پشیمون شدم؟ علی رو از دور میدیدم که سر کوچه بود و این پا و اون پا میکرد. دستمو به دیوار تکیه کردم که زمین نیافتم. جلو روم علی بود و پشت سرم آبروم. علی به هم خیره و با لبخند نگام میکرد. تو دستش ساکش بود. نتونستم دیگه قدم بردارم و عقب رفتم. علی متعجب به هم چشم دوخت و برگشتم. با تمام توانم شروع به دویدن کردم. جلوی در رسیدم. یوسف اونجا ایستاده بود. نفس زنو نگاهش کردم و گفت جای پاهای خونیتون رو پاک کردم. شما برو بخواب، من مراقبم. پاهام میلرزید و برگشتم تو اتاق. مثل دیوونه ها گریه میکردم و تو سرم میزدم. من نتونستم برم. من تصمیممو گرفتم. پا رو دلم گذاشتم. پا رو عشقم گذاشتم. اونقدر گریه کردم که خوابم برد. یوسف اون شب لطفی کرد به من که همیشه مدیونش موندم. من اگه فرار میکردم بدبختی رو به جون خریده بودم. با صدای ربابه چشم باز کردم. تب کرده بودم و تنم کوره آتیش بود. خیس و داغ. ایاز دستمو گرفت و گفت یوسف، این دکتر کجا موند؟ یوسف دستپاچه تو چارچوب گفت آقا، الان دیگه باید برسه. گفت علی کجا رفته؟ وای که اسمشم حالمو بدتر میکرد. یوسف به من نگاه کرد و گفت مادرش حالش بد بود، رفت اونجا کنارش بمونه. ایاز گفت عجبا، همه مریض شدن. نکنه مریضی جدید اومده؟ میگم وبا اومده و مردم وحشت کردن. نکنه راستی حقیقت باشه؟ آروم گفتم خدا کنه منم وبا گرفته باشم. ایاز درست نشنید و رفت بیرون و گفت خودم باید برم دنبالش. یوسف جلو اومد و گفت خانوم، به خودت بیا. شما بهترین کارو کردی. سالها بعد متوجه تصمیم درستی که دیشب گرفتی میشی و میفهمی که اون راه اشتباه بوده. حق داشت. من نجات پیدا کردم و مسببش فقط و فقط یوسف بود. دکتر کلی دوا داد و تا عصبم قطع شد. ایاز از کنارم تکون نخورد و ازم چشم بر نداشت. نگاهش که میکردم دلم میلرزید. من چطور اون شب اونقدر خودخواه شده بودم؟ اونقدر بی فکر و بی ارزش. ایاز دستمو فشرد و کمک کرد. تو رخت خواب نشستم و گفت بهتر شدی؟ با سر گفتم خیلی بهترم. گفت چیزی نیست، حالا هوای بهاره، به خاطر اون بوده. زیر لب گفتم بر نمیگردیم امارت؟ گفت چرا؟ تو خوب شدی بر میگردیم. دستشو جلو آورد. موهامو نوازش کرد. به روم لبخندی زد و گفت مراقب خودت باش. چرا اینقدر نسبت به خودت بی اهمیتی؟ صدای علی بود که گفت ایاز خان، اومدم. چیزی شده؟ با خودم گفتم چرا برگشته؟ اون چرا اومده؟ اون باید میرفت، نباید میومد. من دیگه اونو نخواستم. من اونو انتخاب نکردم. لبامو از هم باز کردم و با عصبانیت گفتم اینجا چی میخوای؟ چرا برگشتی؟ تو نباید میومدی. ایاز متعجب نگاهم کرد و گفت چی میگی همیرا؟ چرا نباید میومد؟ صورت علی هزار رنگ شد. چی گفته بودم؟ چرا اون حرفو زده بودم؟ به علی خیره بودم. نمیدونستم چی باید جواب بدم به ایاز خان. یوسف به دادم رسید و گفت خانوم حق داره، چرا اومدی؟ به شونه علی زد و گفت مگه مادرت مریض حال نیست؟ برو به داد مادرت برس. تو این دنیا چیزی مهمتر از مادر نیست. ایاز با نفس عمیقی گفت حق دارن، برو پسر به مادرت برس. جلو رفت و از جیبش یه دسته پول به علی داد و گفت مراقب مادرت باش. از اینجا رفتنی از آشپزخونه برنج و گوشت و مرغ ببر با خودت. مادرها و زنا نعمتهای خدا هستن. علی به من خیره بود و گفت خانوم چرا مریض شدن؟ ایاز گفت تب کرده. دکتر اومد کلی دارو داد تا بهتر شده. میگم وبا اومده. ترسیدم یه وقت وبا گرفته باشه. مراقب مادرت باش و حواست باشه
مریض نشین. علی به من خیره بود و گفت مراقب خانوم باشید. با اخم نگاه هم میکرد و رفت بیرون. من نتونستم برم. اشکام میریخت. لحاف رو روی سرم کشیدم و از ته دل گریه کردم. ایاز لحاف رو پایین کشید و گفت از درد آمپولات گریه میکنی؟ منم وقتی بچه بودم از آمپول میترسیدم. همیشه وقتی میخواستم بهم آمپول بزنن وحشت میکردم. اون موقع‌ها یه دکتر بود بهش میگفتیم عمو لطفی. اون منو ختنه کرد. اونقدر مرد ظالمی بود که حتی اجازه نمیداد داد بزنم. تو دهنم پارچه فرو کرده بود. خندش گرفت و گفت چرا دارم برات میگم؟ منم خندم گرفت و میخندیدیم. بین خنده هام احساس کردم به هم خیره شده و داره نگام میکنه. سنگینی نگاهش رو حس میکردم و به طرفش چرخیدم. زودی مسیر نگاهش رو عوض کرد و گفت برم بگم یه چیزی برات بیارم بخوری. از دیشب هیچی نخوردی. امارت همه چشم انتظار ما هستن. خوب شو، فردا اول وقت برمیگردیم. ایاز داشت بلند میشد که دستشو گرفتم. متعجب نگاهم کرد. آروم گفتم ممنونم که مراقبم بودی. لبخندی زد و بیرون رفت. تازه میتونستم یه نفس عمیق بکشم. یوسف با پارچه شربت اومد داخل و در رو بست و گفت خوبی خانوم؟ اون تنها کسی بود که از رازم با خبر بود. با بغض گفتم علی چرا برگشته یوسف؟ با کمی فاصله زانو زد و گفت باهاش حرف زدم. از طرف شما گفتم که نمیخوای شو بره. خانوم خدا بهت رحم کرد. چرا دیشب اون کارو کردی؟ دستش رو دهنش زد و گفت به خدا دهن من سفته. از امروز به هم اعتماد کن. نه حرفی میزنم نه میذارم کسی حرفتونو بزنه. گفتم چرا کمکم کردی؟ گفت چون شما لیاقت خوشبختی داری. میخواستی با علی بری اما شما زن عقدی اربابی. نگاه کن این همه اموال برای بچه های شماست. گفتم پس عشق چی؟ من دوستش دارم. اونو خیلی میخوام. اونم منو دوست داره. یوسف ادامه داد نمیخوام ناراحت بشین ولی اونو از رو بی کسی دوست داشتی. وگرنه دوست داشتن واقعی مال ایاز خانه. دیدین چطور مراقبتون بود؟ ایاز خان مرد دنیا دیده ایه. اون ضامن خوشبختیته. گفتم ممنونم ازت یوسف. اگه تو نبودی معلوم نبود چه کار احمقانه ای میخواستم انجام بدم. راست میگی. تا قبل از این من و علی میتونستیم به هم برسیم. اما الان فقط یه اشتباهه که من زن عقدی کسی باشم و با کس دیگه ای فرار کنم. جز بی آبرویی و بدبختی و آوارگی هیچی برام نداشت. ممنونم ازت. ادامه داد و گفت همه چی به خیر گذشت. یه لیوان شربت بخور خانم. چقدر شربت شیره به هم آرامش داد. به بیرون نگاه کردم. اون قسمت سال بارش برف همه رو ناراحت میکرد. نزدیک عید بود و همه خوشحال و در حال خونه تکونی. ایاز تو اتاقش بود. دورم شال پیچیدم و رفتم اتاقش. هوا تاریک شده بود و بوی آبگوشت تمام خونه رو برداشته بود. آروم به در زدم و رفتم داخل. ایاز داشت چیزی رو روی دفترش می نوشت. آروم سلام کردم و گفتم مزاحم نیستم. سرش رو بلند کرد و گفت از رخت خواب بلند شدی؟ گفتم آره دیگه. حوصله‌ام سر رفت. میشه بشینم؟ اگه کاری نداری البته. به کنارش اشاره کرد و روی دوشک نرم نشستم. پیراهنم رو مرتب کردم تا پاهام زیاد بیرون نزنه. تو دفترش نگاه کردم. سواد خوندن نداشتم و گفتم چی نوشتی؟ دفتر رو به طرفم گرفت و گفت بخونش. ابرومو بالا دادم و گفتم سواد ندارم. مداد داد دستم و گفت ببین به این میگن آ. برام توضیح داد و با خنده گفت برگشتیم امارت یادم بیار معلم خبر کنم بیاد بهت سواد یاد بده. زیر لب گفتم یه خواهشی دارم. با روی باز نگام کرد و گفت خانم ایاز خان چه خواهشی داری؟ گفتم یوسف و ربابه رو ببریم امارت. گفت چرا؟ مگه اینجا کاری کردن؟ سالهاست اینجا رو اونا میگردونن. نرگس تنها از عهده این همه کار بر نمیاد.
نمیشه که یه زن تنها رو اینجا گذاشت. گفتم خانم بزرگ صفیه رو داره. شوهر خانومم خدمتکار خودش رو داره. خدمتکارای عمارتم که منو دوست ندارن. نه کفشامو جفت میکنن نه به حرفم گوش میدن. چهرش تو هم رفت و گفت بهشون بفهمون کی هستی. همونطور که به من فهموندی. گفتم اونم به وقتش، ولی میخوام یوسف و ربابه باشن. اینا منو دوست دارن. میخوام تو عمارت راحت باشم. اما محکم و قاطع گفت نمیشه. گفتم شما به من هدیه‌ای ندادین برای ازدواجمون. اینو به عنوان هدیه قبول میکنم. به هم خیره شد و گفت این زبونو از کجا میاری؟ خیلی خوب بلدی به خواسته هات برسی. گفتم شاید چون خانم عیاز خانم. عیاز لبخندی زد و گفت بگو فردا با همون بیان. بهشون بگو آماده باشن. گفتم همه مسئولیتاشون با من باشه. میخوام بچه هاشون درس بخونن. اون سمت عمارتتون چند تا اتاق قدیمی دارین. اونجا رو بهشون بدین. میخوام جدا از بقیه باشن. گفت داری برا خودت نیرو جمع میکنی؟ سرباز جمع میکنی؟ موهامو تکون دادم و گفتم بر علیه شما فقط خودم کافیم. به تنهایی میتونم اسیرتون کنم. یهو بی مقدمه دستامو گرفت و روی زمین خوابوندم. روم خیمه زد و همونطور که دستامو بالای سرم قلاب کرده بود تو چشمام خیره شد و گفت میخوام به دستای تو اسیر بشم. نفس میزدم. تصمیمم رو گرفته بودم. میخواستم با عیاز پرواز کنم. تموم نداشته هامو با اون تکمیل میکردم. من به اعتمادش و قدرتش نیاز داشتم. سنگینی وزنش رو خوب حس میکردم. تن گرمش رو خوب حس میکردم. دلم میخواست دیوونش کنم. اونو دگرگون کنم. جای پاهامو محکم کنم. بی مقدمه گونش رو بوسیدم و گفتم به اسارت همیرا خوش اومدی. خندید و گونه‌هاش سرخ شد. از روم بلند شد و گفت میخوای چه کار کنی؟ نگاهش نمی‌کردم. انگار داشت میخندید. عینکشو که زمین گذاشته بود برداشتم و با پایین پیراهنم تمیزش کردم و گفتم برای خوشبختیم برنامه میچینم. ربابه با در زدن اومد داخل و گفت عیاز خان سفره شامو پهن کنم؟ من به جای عیاز گفتم تو اتاق من پهن کن. میخوام میزبان عیاز خان باشم. ربابه چشمی گفت و بیرون رفت. بلند شدم و گفتم عیاز امشب مهمون اتاق منی. به طرف بیرون میرفتم که گفت جادوگری بلدی؟ بدون اینکه به طرفش برگردم گفتم نه دلبری بلدم. میخوام امشب دلتو ببرم. خندیدم و رفتم بیرون. ولی پشت اون خنده هام فقط درد بود. من هنوزم توی قلبم علی رو داشتم. بیرون کردنش به این راحتی ها هم نبود. تنم به خاطر استرس و تب و مریضی عرق کرده بود. رباب سفره رو آورد و گفتم آب گرم هست؟ گفت این وقت شب مریض میشی خانم. بذار صبح همون برو. گفتم نه تنم بوی عرق میده. آماده کن تا شام آماده بشه. فقط موهامو میشورم و یه لیف میزنم تنم. چشمی گفت و رفتم دنبالش. داشتم خودمو برای عیاز آماده میکردم. کاسه کاسه آب گرم روی سرم ریختم و با اون آب میخواستم عشق علی رو از سرم بشورم و پایین بریزم. خیلی سخت بود ولی باید قوی می بودم. یوسف چشمامو باز کرده بود. زندگی من از اون روز همون بود. لباس گرمی تنم کردم و برگشتم توی اتاق. یوسف بخاری رو پر از نفت کرده بود و شعله‌های بخاری نفتی بالا بود. موهامو با کمک رباب خوش کردم و گفت عیاز خان رو صدا بزنم برای شام. گفتم نه سفره رو تکمیل کن بعد خبرش کن. به طرف شرخیدم و گفتم ربابه فردا با خودم میبرمتون عمارت. اونجا میشی چشم و گوش من. بچه‌هاتون رو میفرستم مدرسه و کمک میکنم یه خونه بخریم. الان پولی ندارم ولی مطمئنم در آینده نزدیک یه عالمه پول دارم. لبخند زد و گفت باشه خانم جان چه ایرادی داره؟ ما هم میایم. بازوشو فشردم و گفتم شما هوای منو داشته باشین منم هوای شما رو دارم.
یوسف که پشت در بود در زد و اومد داخل. همه حرفای ما رو شنیده بود و با تشکر گفت همینم هست. شما چشمای مایید. ما هم چشمای شما. بیرون که رفتن یکم آرایش کردم. درست بلد نبودم ولی بازم بد نبود. موهام کامل خوش نشده بود و دورم ریخته بودم. پیراهن کوتاهی از لابلای لباسام تنم کردم. به زور تا زیر باستنم میرسید. خجالت میکشیدم. ولی باید تو زندگی زرنگ میبودم. چشمامو سرمه کشیدم. پیراهنم بندار بود و همه جا مشخص. احساس میکردم شبیه شهره شدم. تو آینه به خودم نگاه کردم. موهامو دورم پریشون کردم تا بدن سفیدم کمتر پیدا بشه. دلشوره داشتم. ربابه همه چیز آورد و با تعجب نگام میکرد. رو بهش گفتم خوشگل شدم. دستاشو با دامنش تمیز کرد و گفت خوشگل بودی خانوم. گفتم ایاز رو صدا بزن. دیگه هم به یوسف بگو نیاد بالا. لباسای من مناسب نیست. خودتم هر وقت صدا زدم میای. چشمی گفت و بیرون رفت. به در زور زدم و چشم انتظار ایاز بودم. صداش اومد که به یوسف گفت باشه بذار بخوابه. کی رو میگفت؟ از گوشه پنجره نگاه کردم. علی بود. اون باز برگشته بود و داشت با یوسف گونیا رو جابجا میکرد. چرا نمیرفت علی؟ چرا برگشته بود؟ ازش ترسیدم. نمیدونم چرا ولی بودنش یه حس بدی داشت برام. ایاز در رو باز کرد و اومد داخل. در رو که بست تا سرشو بالا گرفت و منو دید خشکش زد. اصلا خودمو نباختم و جلو رفتم و کمک کردم کتشو در بیاره. با تعجب به حرکاتم نگاه میکرد. کتشو بو کردم. بوی خوبی میداد. آویزش کردم و گفتم خوش اومدی ایاز. زیرش تشک کوچیک گذاشتم و نشست. منم روبروش نشستم. خیلی با اون پیراهن سخت بود. بالاخره نشستم. حواسم بود که مدام نگام میکنه. براش تو کاسه‌اش نون خورد کردم و گفتم آبگوش دوست داری؟ با لکنت و انگار توی یه عالم دیگه بود گفت آره تو دوست نداری؟ روی نونای خوش شده آبگوش ریختم و گفتم با دنبه فراوون دوست دارم. کاسه رو جلوش گذاشتم و گفتم خیلی خوشمزه شده. دستپخت ربابه رو از آشپزای عمارت بیشتر دوست دارم. دستاش زیاد تعادل نداشت. غذا از قاشق روی سفره ریخت و گفتم فدای سرتون. 4 دست و پا شدم و با دستمال تمیز می کردم. بازدم نفساش به سرم می خورد و گرماشو حس می کردم. عقب برگشتم و گفتم بخور ایاز سرد میشه. اون همه اشوه رو خودمم نمیدونستم از کجا بلد بودم. مادرم که همیشه پشت لبش سیبیل بود و زنای فامیلم نه سرمه میزدن نه بلد بودن بزنن اصلا. مردای ما از بس زن تر و تمیز و مرتب و ترگل برگل ندیده بودن. تا یه زن تر و تمیز میدیدن چشماشون از بس نگاه میکردن شبا درد میگرفت. براش دوغ ریختم و گفتم ممنون که اومدی اتاق من. با نگاهش گفت خواهش میکنم. چند قاشق خوردم. چون مامان گفته بود شب عروسی نباید عروس چیزی بخوره منم زیاد نخوردم. زیر چشمی نگاش میکردم. هرچی باشه اونم مرد بود. منم محرمش بودم. پس نمیتونست جلو خودشو بگیره و خودشو نگه داره. دوغشو سر کشید و گفت خوشمزه بود. ممنون از پذیراییت. ربابه رو صدا زدم و گفتم بیا ببر سفره رو. با سینی اومد و سفره رو میبرد که احساس کردم علی از لای در باز منو دید. از ترس خودم رو عقب کشیدم. نمیدونم واقعا منو دید یا نه. ربابه که رفت با سینی چای و میوه برگشت و گفت آقا قلیون بچاقم. ایاز به پشتی تکه کرد و گفت نه برو بخواب دیگه. به ربابه چشمکی زدم و بیرون رفت. سینی رو جلو کشید و از قوری استیل برای خودش چای میریخت که گفتم برا منم بریز ایاز. چراغای بالای اتاق رو خاموش کردم و برگشتم کنارش نشستم. چایش رو سر کشید و گفت تاریکی رو دوست داری؟ دستم رو روی رون پاش گذاشتم و گفتم نه اینجا بودن شما رو دوست دارم. به هم نگاه کرد و دستش رو دستم گذاشت و گفت یه جوری شدی. انگار مریض شدی. نمیدونم عوض شدی.
خودم رو جلو کشیدم و نزدیکتر شدم و گفتم شاید دارم عاشق میشم. گفت نه به اون رفتارای سرد تو، منو از خودت روندن، نه به این مینی جوب تنت کردن. به دامنم اشاره کردم و گفتم برای شوهرم پوشیدم. خندید و گفت امان از این زبونت. آروم سرشونش رو گاز گرفتم و گفتم دخترای آبادی ما رو دست کم نگیر. مادرامون شوهرداری بلد نیستن، ولی ماها خوب بلدیم. از درد گازی که از سرشونش گرفته بودم خم به ابروام نیورد و گفت این چراغم خاموش کن، بذار کامل تاریک بشه. با لبخند چراغ آخر رو هم خاموش کردم و تا خواستم بشینم دستاشو دور کمرم پیشید و تنمو تو آغوشش گرفت. چشماش برق میزد و همونطور که خیره بود تو چشمام گفت دلمو بردی همیرا. دستام یخ کرده بود و کنار صورتش گذاشتم و گفتم برای همینم اینجا، برای دلبری کردن. سرشو جلو آورد و لبامو آروم بوسید. از آتیش بوسه هاش دلم لرزید، تنم لرزید. حس قشنگی پیدا کردم. بلد نبودم، ولی منم بوسیدمش. از روی محبت بوسیدمش. آروم آروم دستشو دور کمرم محکم‌تر کرده بود. نوازشم میکرد. چشمامو بستم. گرمای تنشو حس میکردم. دستامو آروم پشت کمرش کشیدم. لباشو کنار گوشم گذاشت و گفت دلبر که تو باشی جونمو برات میدم. دیگه هیچ کسی نمیتونه جلودار ما باشه. ایاز نفس عمیقی کشید و ادامه داد چه شب خوبیه. هنوز حرفش تموم نشده بود که صدای داد و بیداد و جیغ هر دومونو به خودمون آورد. ایاز با عجله بیرون رفت. نفهمیدم چطور لباس تنم کردم و رفتم تو ایوون. ربابه گریه میکرد و جیغ میزد. یوسف سطل پر از آب رو روی انبار میریخت و شعله‌های آتیش بالا رفته بود. دود غلیظ و کلفتی حیاط رو پر کرده بود. همسایه ها اومدن و چه بلبشویی بود. بچه های ربابه ترسیده بودن و انبار داشت میسوخت. من فقط نگاه میکردم و به قدری شوکه شده بودم که نمیتونستم حرکتی بزنم. تو اون شلوغی و تاریکی شب کسی از پشت سرم گفت همیرا، الان بهترین فرصته، بیا بریم. اون علی بود. با ترس به طرفش چرخیدم و گفتم علی چی کار میکنی؟ علی سراسیمه و با اضطراب گفت بیا بریم همیرا، عجله کن. دستمو گرفت و گفت نمیذارم اینجا بمونی. دستمو از دستش بیرون کشیدم و گفتم علی نمیشه، من نمیتونم، من باعث بی‌آبرویی آقام نمیشم. گفت چی میگی همیرا؟ من به خاطر تو اونجا رو آتیش زدم. خیره بهش موندم و گفتم تو علی که میشناختم نیستی. به سینش زدم و گفتم برو از اینجا، فقط برو. با پوزخندی گفت چون اون خانه اونقدر زود منو یادت رفت. اون همه رویای مشترک ما کجا رفت؟ خودتو به پولش فروختی؟ اونقدر مفت بودی؟ چنان به صورتش سیلی زدم که جای انگشتام روی صورتش موند و با گریه گفتم چون آبرو دارم علی، برای این نیومدم. چون خانواده دارم، چون عزت دارم، چون میدونستم ایاز زندت نمیذاره. علی خندید و دستش رو روی صورتش گذاشت و گفت چقدر قشنگ حرف میزنی. اینطور عصبی میشی بیشتر عاشقت میشم لعنتی. عقب عقب رفت. همه جا رو خاکستر سیاه و دود گرفته بود. ربابه اومد سراغم و گفت خانوم، همه انبار سوخت و خاکستر شد. و فقط من میدونستم که چرا انبار آتیش گرفته. دیگه صبح شده بود که آتیش خاموش شد. همه سیاه و دودی شده بودن. ایاز اومد تو ایوون و گفت خدا رو شکر که کسی آسیبی ندید. با گوشه شالم صورت سیاهش رو پاک کردم و گفتم خدا رو شکر ایاز. اون شب آتیش علی نذاشت ما ازدواجمون رو کامل کنیم. یوسف به قدری سیاه شده بود که شبیه حاجی فیروز بود. شروع کردم به شستن دوده ها و تمیز کردن خونه. ایاز خسته بود. توی اتاق من دمر افتاد و خوابش برد. روش پتو انداختم. همه لباساش سیاه بود. برگشتم بیرون و یوسف رو پیدا کردم. کنار کشیدمش و گفتم کار علی بوده. نگاهم کرد و گفت میدونم خانم، خودم فهمیدم. گفتم یوسف همه چی رو جمع و جور کن. ایاز که بیدار شد برمیگردیم امارت.
بقیه خدمتکارا هم اول صبح که اومدن شوکه شدن. همه به هم کمک میکردن. لباسامو جمع کردم و بعد از یه چرت کوتاه چشمامو باز کردم. ایاز هنوز خواب بود و آروم رفتم بالا سرش. موهامو روی صورتش ریختم و همونطور که قلقلکش میدادم گفتم خان خوابیده، عمارت و آب برده. چشماشو باز کرد و گفت خان خوابیده ولی خانومش که بیداره. لبخندی زدم و گفتم ایاز وقتشه برگردیم عمارت. بلند شد و نشست. دستشو دور کمرم پیچید. تنمو جلو کشید و گفت یه بار دیگه بازم دعوتم میکنی اتاقت؟ ابروهامو بالا دادم و گفتم ده نه دیگه، به همین سادگی که نیست. گفت پس من خیلی بدشانس بودم که انبارم آتیش گرفت. لبخند رو لبام ماسید و گفتم همه جا رو تمیز کردن. آماده بشین برای برگشتن؟ آره، یه چای تلخ بگو برا من بیارن. معدم درد میکنه انگاری. تو دلم گفتم علی نذاشت اتفاق بیفته. همشم من مقصرم. چقدرم خودم رو لعنت کردم. ساکامونو بار زدن و یوسف و زن و بچهش با ماشین دیگه ای می اومدن. یوسف به خونه نگاه کرد و گفت اینم از پا قدم خوبت خانم که میام عمارت. اونجا همه چیز فراوونیه. خدا رو شکر که میام اونجا. ولی ربابه و خدمتکارا با گریه از هم جدا شدن و خداحافظی کردن. سوار بر ماشین حرکت کردیم. ایاز حتی شک نکرده بود کسی انبارش رو آتیش زده باشه. میگفت اتفاق بوده. راه افتادیم. اومدنی چقدر فاصله بینمون بود. اما حالا انگار سالها بود همو میشناختیم. یادم میاد سالها قبل یه شب که مادر بزرگم بیدار بود و هنوز زنده بود میگفت وقتی خطبه عقد خونده بشه از جانب خدا عشق سرچشمه میگیره. انگار همونم شد و داشت اتفاق میافتاد. به ایاز نگاه کردم. توی صورتش میشد مهربونی و زیبایی رو دید. ماشین مثل گهواره تکون میخورد و منم چون شب نخوابیده بودم چشمام گرم شد و خوابم برد. سرم روی شونه ایاز بود که خوابم برد. با صدای پر از محبت خانم بزرگ بیدار شدم. در ماشین رو باز کرده بود و صدام میکرد. چشمامو باز کردم. رسیده بودیم به عمارت. کسی جز من توی ماشین نبود. یعنی چقدر خوابم سنگین بود که متوجه نشده بودم وارد عمارت شدیم و ایاز و راننده هر دو پیاده شدن. روی صندلی نشستم. از شیشه ماشین شهره رو دیدم که اومد طرف ایاز و با گریه چیزی میگفت. اون دلتنگ ایاز بود. خانم بزرگ آروم گفت خوش خبر باشی. چی شد؟ تونستی؟ خجالت زده سرمو پایین انداختم. ناراحت شد و گفت باید عجله کنی. چقدر دست میکنی دختر؟ پیاده شدم و گفتم دلم براتون تنگ شده بود خانم بزرگ. صورتش رو بوسیدم و از دور نگاه‌های نگران شهره رو دیدم. یوسف جلو اومد و گفت سلام خانم بزرگ. خم شد و پشت دست خانم بزرگ رو بوسید و ادامه داد قربون این انگشترات بشم. خانم بزرگ با اخم گفت شماها چرا اومدین؟ اومدی اینجا هیزبازی کنی؟ با خنده گفتم من آوردمش خانم بزرگ. میخوام پیش من باشن. خانم بزرگ گفت آدم تموم شده بود این فضول آوردی. برو اتاقت فعلا استراحت کن. ایاز مادر تو هم برو یکم استراحت کن. شهره به من نگاه کرد و گفت من میرم پیشش خانم بزرگ. براش چای میبرم. از کنار ایاز تکون نخورد. آخرین نگاه بین من و ایاز رد و بدل شد و با شهره به طرف بالا رفتن. دلم میخواست فریاد بزنم نرو. چرا داشتم حسادت میکردم؟ چه اتفاقی افتاده بود؟ قبل از این اصلا اینطور حسی نداشتم. اون زن حقش بود. چند سال بود که زنشه. بالا رفتن و من خیره به رفتنشون. یوسف کنارم ایستاد و گفت به چی نگاه میکنی خانم؟ گفتم به تقدیرم. گفت من مطمئنم تقدیر رو درست میکنی. رفتیم توی عمارت. خونه ای که توش روزای قشنگ اما بدی رو شروع کرده بودم. رفتم توی اتاقم.
دلم داشت میترکید. شهره دنبال عیاز رفته بود و اونجا داشتن چی میگفتن. اون لباسی که داده بود علی برای شهره بخره اونقدر قشنگ بود که داشتم از حسادت میترکیدم. وحید تو جاش تکون خورد و دیگه مامان همیرا ادامه نداد. لیدا به من خیره شد و گفت همیشه میگفتم تو به کی رفتی اینقدر دل و جرأت داری؟ به مامان همیرا رفتی دیگه. مامان همیرا خندید و گفت از دست شما، پشیمونم نکنین از گفتنش. شما دوتا انگار بچگیای من هستین. وحید نشست و گفت ببخشید، خیلی وقت خوابیدم. مامان همیرا در حالی که چادرش جلوتر میکشید گفت پسر قشنگم، بلند شو. یه مادر با عقل همیشه پسرشو خوشبخت میکنه و یه مادر کم عقل اولادشو نابود میکنه. مثل مادر تو. چرا داره نابودت میکنه؟ لیدا جان بلند شو بریم. آقا وحید شما هم بشین بگم برات شام بیارن. دیگه موقع شامه. وحید با عشق نگام کرد. اونا که رفتن جلو اومد و دستمو بین دستش گرفت و بوسید و گفت بوی عشق میدی دنیا. ناخواسته یکم از زندگی ایاز خان رو شنیدم. باورم نمیشه اون زمانم عشق اونقدر پررنگ بوده. قدرت تو به مامان همیرا رفته. چه زن فهمیدی؟ چقدر عاقله. دستی به صورتش کشیدم و گفتم وحید اگه میرفتی من اینجا دق میکردم. همین که هستی برام کافیه. گفت بلند شو بریم پیش ایاز خان. میخوام باهاش حرف بزنم و ازش بخوام عقدمون کنه. نمیخوام دست کنم دنیا. نمیخوام این بار دیگه بینمون فاصله بیفته. خستم. خیلی خسته. جلو رفتم. محکم بغلش گرفتم و گفتم منم خستم وحید. منم خیلی وقته دلم میخواد هر بار چشمامو باز میکنم تو رو ببینم. هر بار میخوابم تو کنارم باشی. دلم بچه هایی رو میخواد که شبیه تو باشن. یه پسر شیطون. یه دختر خوشگل. وحید سرمو بوسید و گفت نمیذارم از دستم بری. بهت قول میدم همه چی درست میشه. دستاشو محکم فشردم و گفتم دوستت دارم وحید. بیشتر از همه تو دنیا تو رو دوست دارم. رفتیم بیرون. در اتاق کاری آقا جون رو زدم و رفتیم داخل. روی مبل نشسته بود و گفت خوش اومدیم بابا. وحید مقابلش نمیتونست خون سرد باشه. انگاری هنوزم اون خانزاده و ارباب بود.